نمیدانستم یک سفر میتونه همه چیز تغییر بده. اگر به هند نمی آمدم ممکن بود هیچ وقت مهاجرت تجربه نکنم. پس بیاین ببینین که این سفر مهاجرت از کجا شروع شده. سلام و وقتتان بخیر عزیزای دل. انشالله همیتون خوب باشین. سلام بسیر جان. سلام مریم جان. سلام خدمت خودت و خدمت همه دوستا و عزیزایی که ما را بیننده هستن. سلام از طرف آرشیدا. امیدوارم که هر کجا هستین لباس عافیت بر تن داشته باشین و زندگیتان سرشار از خوشی و آرامش. خب عزیزای دل، امروز خواستیم که بیاییم امروز شما عزیزا کمی قصه کنیم، براتون بگیم که این سفر مهاجرت ما که پر از جنجال ها و سختی ها و روزهای خوب و روزهای بد بود از کجا شروع شده که تا اینجا ادامه داره. خب بسیر جان، خودت شروع میکنی یا من شروع کنم؟ شروع که شروع کردی ادامه بده. خب دوستای عزیز، آخه یک کار میکنیم که یک جای بشینیم به نظرم باز قصه کنیم. قصه میکنیم ما تو استاد پای قصه میکنیم. بله. خب عزیزا، شاید اگر ما هیچ وقت به هند نمی اومدیم، هیچ وقت شاید ما مهاجرت تجربه نمی کردیم، هیچ وقت نمی خواستیم مهاجر شویم به یک کشور بیگانه، به یک کشور دیگه سفر کنیم. می خواستیم همیشه به کشور خود باشیم، همونجا زندگی کنیم، اما تقدیر چیز دیگه نشته بود. دقیقاً. خوب عزیزا، قسمی که میدانین هیچ کسی دوست نداره که از خانه و کاشانه خود دور باشه و در جای دیگر با دنیای از مشکلات دیگه. البته نمیخوایم که زیاد روی موارد منفی صحبت بکنیم یا ذهنیت منفی به دوستا و عزیزا بتیم. یعنی خود ذات مهاجرت یک پدیده بسیار دشوار است، یک واژه بسیار سنگین است که آدم میتونه ایره حمل کنه برای ممکن سالهای سال، ممکن به یک مقطع زمانی. من شخصا و همیشه وقت که مریم جانم که در جدا بین هم که صحبت میکنیم، اما نیت ما، هدف مایی بوده که ما همیشه وقت در وطن خود باشیم، در سر کاشانه و خانه و کاشانه خود باشیم، کنار دوست، عزیزا، خانواده، فامیل، برادر، خواهر و تمام هم‌میهنان خود، هموطنان خود باشیم و زندگی کنیم. ولی تقدیر از یک جای چیز دیگه را نوشت و موضوعی را که یامو پدیده مهاجرت را که هیچ وقت در ذهن ترسیمش نکرده بودیم دیگه به زندگی واقعی ما اتفاق افتید و ما فعلا در هند در یکی از ایالت‌هاش مهاجر هستیم. البته این سفر از کجا آغاز شد در ادامه برشون میگیم. داستان مهاجرت که هرگز فکرش نمی کردیم در سال 2021 شروع شد. یعنی پیش از سقوط دولت در افغانستان ما با یک سفر تحصیلی همراه مریم جان آمدیم به یکی از شهرهای هند تا همون رویا و اهدافی که داشتیم در زندگی را به واقعیت به پیوند برسانیم. اما آمدن ما بود دیگه که همیشه ماندیم هیچ دوباره پس نشد که ما افغانستان بریم. یعنی ما که آمدیم فقط میخواستیم برای 1-2 ماه یا 3 ماه بیاییم. برای 3 ماه سفر داشتیم. تصمیم اصلا نداشتیم که اینجا بیاییم زندگی کنیم عزیزا. وقت ما تازه عروسی کرده بودیم. فقط چند ماه از عروسی ما تیر شده بود. فقط آمدیم گفتیم بخاطر بسیر جان اینجا درس میخوان. بله. هم به چکر آمدیم، هم به تفریح آمدیم، هم بسیر جان آمد که کارهای خدا پیش ببره. اما آمدن ما بود که دیگه اینجا ماندیم. خانه خود ما شد. البته قسمت بود عزیزا که زمان قرار بری شده بود که بریم. رفته بودیم تا دهلی. وقت دهلی رسیدیم در جریان راه وقتی ما در ترین بودیم همیشه خبرهایی از سقوط ولایت ها، جنگ، ناامنی مسائل در 4 گوشه افغانستان بود و ما از طریق رسانه ها تعقیب میکردیم. اما با فکر از این نبودیم که ناگهانی دولت یک دفعی سقوط میکنه و ساختارها از هم میپاشه و مردم هم کلا دیگه در بدر و پریشان میشن و به هر جا مهاجر. وقتی در دهلی رسیدیم فرداش قرار بود که ما پرواز کنیم به کابل بریم. بله که بر ما زنگ زدن که فعلا پروازها کنسل شده به خاطر از اینکه طالبان کابل را تصرف کردن.
و این خبر بسیار تکان دهنده بر ما بود، به خاطر از اینکه روح و روان ما را یک دفعی کلا از هم پاشاند، به گونی که اصلا تصورش را نمی کردیم. یعنی خدا شاهده که مریم جان همیشه که صحبت کردیم، ما حدوداً 6 ماه تا 1 سال را اصلا نمیپذیرفتم. یعنی ذهنم، روحم، وجدانم آماده نبود که بپذیره که بله چنین یک اتفاق و چنین یک حادثه در افغانستان افتیده و فعلا دیگه خودت یا مثلا همراه خانم خود نمیتونی بری بر یک مقطع نامعلوم. خب فکر کنم تنها از ما نبود بس جان، زیادتر از مردم بود، زیادتر از مسئولین که اینجا درس میخواندن، زیادتر کسایی که در دیگه کشورها قسم درس میخواندن و همشانی یک قسم روز تجربه کردن. حتما مطمئن هستم و کسایی که ولاگ ما رو میبینن حتما مطمئن هستم که خاطرات امو روزشان حتما یادشان میاد. لحظات و که در کجا بودن و چطوری موضوعات تعقیب میکردن مطمئنم به ذهنشان تازه میشه. البته این خاطره خوبی نیست، خاطره بدی است، خاطره است که روح روان ما را اذیت میکنه. به هر حالش ولی اتفاق افتیده آنچه که هست. همین باعث شد که ما بیاییم و همینجا باشیم و از همینجا چی میگن دیگه مهاجر شویم و جای دیگه نریم. قسمت همی بود، نه قسمت و تقدیر همی بود. بعضی وقتا ما انسان ها چیزی رو نمیفهمیم، میگن شهر بخیزه که به خیر ما باشه. حتما دایی هم یک خیر نهفته هست. مطمئن هستم که وضعیت دوامدار تا آخر نمیمانه، یک روز همه چیز تغییر میکنه، همه چیز. خب ما در این سفر که آمدیم، البته در سال اول در امو ابتدا خیلی نگران وضعیت بودم، به لحاظ روحی خوب نبودم، اصلا نمیتونستم متمرکز باشم به درس و به کارهای خود. وقتی هر لحظه آدم در صفحات اجتماعی میدید، در رسانه ها میدید از وضعیتی که اتفاق افتیده بود، به خصوص لحظه که در میدان هوایی کابل اتفاق میفتید، خیلی آدم را از اذیت، آدم را نسبت به آینده کاملا مایوس و نگران، مایوس و ناامید کننده ساخته بود. خب خدا را شکر یک مدت تلاش بری کردیم که خود را دوباره بازسازی کنیم و تصمیم بری شد که باید درس خود را ادامه بدیم ولو که هر اتفاقی در اونجا افتیده. پس یک واقعیت بوده و یک واقعیت هست. بنابر هر ملاحظات و گپای سیاسی که در افغانستان بوده، بخاطر که هر کس دوستای عزیز یک امید داره، نه یک آرزویی داره، یک هدف داره. هدف ما همین بود که بیاییم درس بخونیم و دوباره بریم به کشور خود کار کنیم، زحمت بکشیم، حداقل هم نتیجه درس را که خواندیم و ببینیم. اما متاسفانه که یک چیز نشد. خب یه چیز اتفاق نفتید و ما با درسای خود ادامه دادیم. امیدا و آرزوهایی که داشتیم اونا هم قسم آرزو باقی ماند. اما ما درس خود را تکمیل کردیم. خب عزیزا، ما به سفر تحصیلی که آمده بودیم برای امو هدف و مقصدی که داشتیم ادامه دادیم و ما خدا را شکر و خوشبختانه موفق شدیم در این مسیر. اما یک اتفاق بسیار بد و کلان دیگری در زندگی شخصی خودم اتفاق افتید که هیچ وقت نمیتونم فراموش کنم و امو داغش و چه میگن دردش و همیشه باقی است. امو رنجی که از این ناحیه اتفاق افتید بر ما هنوز باقی است و گاهی حتی نمیتونم بپذیرم که چنین یک موضوع حقیقت داشته. عزیزای دل، در این سفر ما وقت در هند ماندم همراه مریم جان. متاسفانه ما پدر خود از دست دادم در افغانستان و نتونستم برای آخرین بار دیدارش را نصیب خود بسازم. خداوند ببخشش، رویشان شاد باشه تمام گذشتگان و رفتگان ما را. البته این بسیار یک درد کلان و ضایع بزرگ بود در زندگی ما و این زمان اتفاق افتیده بود که درسای دوره دکترای ما تقریبا رو به اتمام بود و مراحل دفاعی دکترایم بود.
خب بسیج جان از زندگی شاید مثل ما و خودت زیادتر نفرها باشه، زیاد دوستا باشه که همه قسم عزیزایشان از دست دادن و نتونستن که برن ببینن با آخرین بار دیدار نصیبشان نشده. خب چی کنیم دیگه، چاره نیست، از قسمت و نصیب است. حتما خواست خداوند می بوده، چیز از دست ما بنده ها نمیایه. ما زیاد کوشش خدا کردیم که بریم، یعنی تا آخرین حد ما کوشش کردیم بریم، اما متاسفانه که نمیفهمم. یعنی هر بار باور کنین دوستای عزیز ما تا چندین بار ما نیت رفتن نداشتیم که ما باید به افغانستان بریم و اصلا نیت و تصمیم از اینکه ما اینجا باشیم و مهاجر باشیم و مهاجر شویم اصلا ما این نیت نداشتیم. می گفتیم که ما باید بریم و می وضعیتی که اتفاق افتاده بود امیرم قبول داشتیم، می گفتیم نه ما میریم، بازم کنار فامیل و خانواده کنار فامیل و خانواده می باشیم. اما نمیفهم که تقدیر الهی بود یا قسمت و نصیب نبود. هر باری که ما تصمیم می گرفتیم حتما یک اتفاق مفتاد و مود رفتن ما کنسل میشد، نمیشد، میماند. تا بالاخره دیگه تصمیم گرفتیم که نه باید هم اینجا باشیم، ببینیم که وقت و وعده و تقدیر ما چی وقت از اینجا کنده میشه و چی وقت ما از اینجا باید بریم. و بعد از اینکه پدر جان بسیج جان فوت شدن دیگه بسیج جان تصمیم گرفت که باید همینجا باشیم، همینجا زندگی کنیم. چون هم اون موضوع بود دوستای عزیز و مریم جان، هم خودت هم در جریان هستی که با هم مشوره کردیم که در این جریان 2 سال تقریبا گذشت از امو وقت، منظورم امو وقت قصه میکنیم، 2 سال تقریبا از حاکمیت طالبان در افغانستان گذشت. دیدیم که هیچ گونه تغییر دیگری به وجود نیامد، بلکه هر روز محدودیت ها بیشتر میشد، آزار اذیت مردم بیشتر میشد. از رسانه ها میشنیدیم قتل و قتال و آزار و اذیت و انواع مختلفی از موضوعاتی که هیچ وقت ما شاهدش نبودیم، ندیدیم، دیدیمش و میشنیدیم. این باعث شد که ما هم نگران آینده و سرنوشت خود در کشور خود تا باشیم دیگه. به این اساس مجبور شدیم که تصمیم بگیریم که برای یک مدت تا الا بهبود وضعیت در افغانستان بمانیم به اینجا و داستان مهاجرت را، داستان تلخ مهاجرت را تجربه بکنیم و مهاجر شویم و این کلمه مهاجرت را بر پسوند و پیشوند نام خود اضافه بکنیم. بود به خاطر که ما ویزا نداشتیم، ویزه تحصیلی خلاص شده بود و به خاطر از اینکه ما باید اینجا می بودیم زندگی میکردیم باید ما مهاجر می شدیم. ما مجبور شدیم و قبول کردیم مهاجر بودن که اینجا باشیم، اینجا زندگی کنیم، ببینیم که تا چی وقت قسمت و نصیب ما اینجا هست. خب باز یک موضوع است که مریم جان خدا رو شکر که حداقل به هند ور یک کشور هستیم. دقیقاً. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه که دوستای عزیز ما وضعیت هموطنای خود در ایران و پاکستان میبینیم و دوستا و خانواده های ما هستند در هند، در پاکستان هستند، در ایران هستند. از ما نزدیکترین کسای خانواده ما فکر کنین که 10 سال 15 سال در ایران زندگی کردن، 20 سال تا زندگی کردن، 25 سال زندگی کردن، کلشان امروز اخراج کرده آمدن دوباره به خانه و کاشانه خود، به وطن خود. خب البته هر کی باید به وطن خود بر بگرده و هیچ جا ایره بزرگا میگفت، ولی ما هم امروز درک کردیم که هیچ جا مثل خانه و کاشانه و وطنت نمیشه، که این گپ دقیق است، این گپ واقعیت است عزیزا. کسایی که در مهاجرت در غربت به سر میبرن میفهمن این موضوع را. اما اونا رو اخراج کردن بدون با یک سرنوشت نامعلوم که همه چیز و امکانات زندگیشان ماندن و قرارداد خط خانهشان ماندن، گرویای خانهشان ماندن، معاشاتشان سر کارگرای سر کارفرمایایشان مانده. به ادامه همی آزار و اذیت‌هایشان چند قبل از مرا یکی از خویشاوندای نزدیک مرا که حدوداً 28 تا 30 سال است که در پاکستان در اسلام آباد زندگی میکردن، اونا را گرفتن از دکانشان، از سر کارشان، در حال که مدرک و همه چیز هم داشتن، برده 10 روز در چی میگن در به حساب پاکستانی ها میگن تانه، در تانه او را نگاه کرده و بعد از او رد مرز کرده. بیچاره که یک
کلدار هندی کلدار پاکستانی هم در جیبش نی و این رد مرز میکنه و بعد از اینقدر سالها برای اولین بار مثلا به افغانستان میه، در حالی که هیچ چیز در اختیار خود ندارن. خب شرایط زندگی سخت است اون طرفا. دیروز همراهش اگه یادت باش صحبت هم کردم که کابل رسیده، خدا رو شکر که صحتمنده. قصه کرد که یک بار دیگه گرفته بود، گفت ما با پلیسات حدوداً تقریبا من به خاطر پسر خود 1 لک پرداخت کرده، به خاطر خودش 2 لک کلدار، یعنی تقریبا 3 لک کلدار در 2 ماه در جریان 2 ماه قبل پرداخت کرده. وقتی دیده دیگه هیچ توانش نمی، گفته خب بگی دیگه هر چی که میکنی بکنین. باز نام گرفته و برده ایره یک مدت نگاه کرده و حالا رد مرزش ساخته. فضل خدا منظور قصه ازی بود دوستا، مثل اینمیتی که ما تجربه میکنیم در بین خود ما و خویشاوندای ما، صدها و هزارها هموطن دیگه ما هم اینمی تجربه تلخ را دارن، این قصه های تلخ را دارن و خدا را شکر در هند چنین چیزی نیست. گاه ناگاه یک تعداد از هموطنای ما در بعضی از شهرهای هند هم دست به کارهای میزنن و کارهای میکنن که دولت هند خدای ناخواسته مجبور بر این نشن که بر ما هم کدام قواعد و قوانین سخت گیرانه تر وضع کنن و گرچند که هر شهروند خارجی چه افغان باشه چه غیر افغانی باشه هر جرمی را که مرتکب میشه مطابق قوانین هند برخورد میشه امروز، ولی این باز یک مقدار در بین شهروندای هندی شک و شبهه را نسبت به ما افغان‌ها مندازه. برای خانه گرفتن مشکل پیدا میشه، برای شف خانه خلاصه به زندگی کردن مشکل پیدا کلا به زندگی اجتماعیتان مشکل خلق میشه. بنابراین از تمام هموطنان و عزیزای ما که در هند است خواهش میکنیم که اما اصول و قوانین کشور میزبان را مراعات بکنن و خدا را شکر که حداقل مثل 2 تا همسایه که یکیش هم زبان است و یکیش هم دعوای اسلامیت و ایگپا دارن نیستن. خب به هر حالش دیگه هست. من زیاد پرحرفی کردم، ببخشید. بسیار پرحرفی کردی، خوب خودت میفهمی. فکر کنم حتما دلم کم درد داشت. خب و این درد دل تنها از خودت نیست، یعنی شاید زیادتر از دوستا باشن که هم قسم درد دل داشته باشن، مشکلات داشته باشن و کسایی که ولاگ ما رو میبینن مطمئن هستم که این روزا رو تجربه کردن و به یاد همون روزای خود مفتن که چی رقم سپری میشه. بعد از همین مشکلات بود دوستای عزیز دیگه که ما مهاجر شدیم و مجبور شدیم مهاجرت انتخاب کردیم و همینجا ماندیم ببینیم که قصه مهاجرت ما از اینجا شروع شد، ببینیم به کجا ختم میشه، قسمت و نصیب کجا هست و ببینیم که چی میشه چی نمیشه. و البته در این مهاجرت که عمر جان و ارشیده جان هم همراه ما هستن، اینا مثل ما مهاجر شدن، مهمان مهاجرت ما هستن، دور از فامیل، دور از اقارب که اینا هیچ کس را ندیدن، نه بیبی نه بابا نه کاکا از نه ماما، از هر دو طرف یعنی دور بودن. بعض وقتا واقعا زیاد جگرم برشان خون میشه که میگم سعی کن اینا در ملک مسافری در مهاجرت به دنیا آمدن و کلان شدن و یعنی هیچ چیز اینا ندیدن. شاید مثل از اینا زیادتر از حداقل دیگه چیز نه، مهر و عاطفه خانواده و بزرگا و فامیل و اقارب خدا که دیگه دوستا و عزیزا شاید مثل از اینا قسمای زیاد باشن که اما قسم از ندیدن ولی هر کس حس خود داره، هر کس واقعا یک حس خود دارن. ما بعضی وقتا دوستای عزیز اما تو پیش خود فکر میکنم میگم شاید ما آخرین نسلی بودیم که با مادر کلان، پدر کلان، خاله، کاکا، ماما زندگی کردیم، یک جای بودیم، مهر و محبتشان دیدیم، میفهمیم که خاله چی است، کاکا چی است، همه چی است، بیبی چی است. بعد از ما این نسل آینده که میایم، مخصوصا این نسل که در مهاجرت به دنیا آمدن و در مهاجرت کلان میشن و بالاخره اینا به یک جای دیگه میرن و یک جای دیگه خانه و زندگی میسازن، اینا همشان از این مهر و محبت از لحاظ عاطفی یعنی به نظر من دچار کمبود محبت هستن. خب به هر حالش خب وقتی که نباشه مشکل است دیگه، او گناه از اینا. وقتی که اینطور یک موضوع تحمیلی وجود داشته باشه بدون شک که اون محیط و شرایط سرشان تاثیر میگذاره و به اون شکل بزرگ میشه. خب خدا را شکر بازم ما به عنوان پدر و مادر مسئولیت داریم که حداقل از هر مجرایی که میشه ارتباطاتشان رو با اونا تامین بکنیم. کبوترک آمده؟ بله. میگن کبوتر صلح هست؟ صلح هست. باش که پیام صلحش چی است؟
بر ما. دوستای عزیز، ما سر بام آمدیم، سر به بام خانه ما. آب و هوا خوب بود، خواستیم بیاییم اینجا و اینجا ولاگ خود بگیریم و این چیزا کنیم. چیه کبوترک زیبای آمده. پدر و مادر مسئولیت خود کوشش میکنیم که انجام بدیم. حال چون داستان مهاجرت شروع شده و تحمیل شده بر ما، خدا رو شکر میکنیم که حداقل 2 تا فرزند داریم. یعنی از ما داستان مهاجرت ما به قسم اجباری بوده که خود ما نمیخواستیم، اما در یک جای واقع شد که به شرایط آمد که باید خود ما انتخابش کنیم. خب یعنی حالا میتونیم هر وقتی که بخوایم دوباره به کشور بریم، ولی خب مشکل کشور دیگه ما شما و هم عزیزان میفهمند که چیست. در این مسائل ناگزیر میشه که آدم بین بد و بدتر بد انتخاب کنه، چون بدتر که نمیشه دیگه. خب بازم شکر است 1000 بار. چند لحظه خواستیم از تجارب خود، از گذشته خود با شما دوستا شریک بسازم. میفهمم که همه شما یا همه ما تجارب ما مشترک است. سفر مهاجرت برای همه ما مشترک است. ممکن با کم تفاوت‌هاش، ولی به هر حالش نفس مهاجرت نفس یک پدیده مشترک بین همه هستند. مریم جان گفتنی نداری؟ امروز که خواستیم یک تجربه خود همراه شما عزیزا شریک بسازیم، قصه کنیم. شما هم که عضو فامیل ما هستین، خواستیم همراهتان درد دل کنیم، با خبر شوین از داستان ما، از اینکه ما چرا آمدیم، چرا مهاجر شدیم. بعضی دوستا در کامنت ها گفته بودن که میتونین دوباره به افغانستان برین، چرا اینجا هستین. هر کس یک دلیل خود داره، هر کس شرایط خاص خود داره. و اینکه ما چرا نمیخوایم بریم به افغانستان باشیم و چی دلیل شد که ما مهاجر شویم و مهاجرت انتخاب کنیم، از او خاطر خواستیم بیاییم و عزیزان همراه شما قصه کنیم، براتون بگوییم. انشالله که ولاگ ما براتون خسته کن نباشه. ممنون یک دنیا از همیتون که ما را حمایت میکنیم. شما همچنان میتونید که قصه ها و تجارب مهاجرتتان را بر ما شریک بسازید. بله دوستای عزیز، از طریق کامنت و یا هم صفحات دیگه که شما میتونید برش مسیجر یک کار میکنیم. دوستای عزیز، شما در کامنت ها قصه هایتان بر ما نوشته کنین. هر هم کسی که ولاگ ما را میبینن، قصه هایی که مهاجرتتانه که چی رقم شما مهاجر شدید، چه اتفاق افتید، چطور مهاجر شدید. خلاصه مثلا میشه در 1-2 سطر یا 1-2 خط یا 1-2 جمله‌ای که خودتان میفهمین نوشته کنین و یک برنامه خاص میگیریم فقط به همین برنامه و کامنت شما زیاد میخوانیم. فکر کنین که ما مستقیما همراه شما گپ میزنیم، شما مستقیما همراه ما. خب ولاگ امروز ما را که قصه مهاجرت ما بود یا قصه داستان مهاجرت ما بود به پایان میرسانیم. ولاگ ما مورد پسند شماست، میشه که باز چینل ما را لایک کنین، شیر کنین و سابسکرایب کنین. کامنت و نظریاتتان را حتما بنویسین به خاطر بهبود برنامه های ما، چون ما دیگه اردیم و تجارب رسانه‌ای نداریم. فقط کامرا را برداشتیم، همت کردیم و آمدیم در روبروی کامرا و خواستیم که یک مقدار از حال و احوال زندگی خود و دیگران و محیطی که زندگی میکنیم با شما در جریان بگذاریم. خداحافظ. خداحافظ عزیزای دل.